آیا باره فکر کردید که در تاریخ انسانیت احتمال انسانی به شما عیناً مانند وجود داشتن از چند فایز است؟ برای 100% جواب دادنتان باید از حضرت آدم شروع کرده تا زمان ما میلیاردها انسان را پیش نظر بیارید. از این رو میگویند که انسان ها جفت آفریده شدند. حتی میگویند که در دنیا هر شخص دوگانی که دارد که هم دیگر را نمیشناسند، یعنی خیلی به هم مانندند. البته از این لحاظ سیما وقتی بختیار در پایتخت به دنیا آمد کسی نمیدانست که دوگانی که او رفعت شکیر 1 سال پیش در شهر دیگر تولد شده است. خلاصه گپ بختیار و رفعت مثل دو پنگوین به همدیگر مانند بودند، ولی بجز مانندی ظاهری دیگر هیچ چیز مشترک نداشتند. آنها در دنیای تماما فرق کننده به دنیا آمده بودند. هیچ کس گفته نمیتواند که دو نفری به هم مانند در همه کار مانند باشد. آخر مانند بودن اصل آن را داشته نمیتواند. التماس به من آخرین یک فرصت ده. پگو بیا با چشم خودت این نتیجه رو ببین. از تو فقط همین رو میخواهم. نباشد مرا کشی هم نمیروم. خیر میلش میویم، لیکن برای رفتنت این خواهش رو قبول میکنم. میلش میروم، در حال میروم. پگو میخوریم. برای دیدن تو یک روز هم به من چقدر دراز است. میروم. السلام علیکم. سلام. من برای گرفتن نتیجه یک سنجش DNK آمدم. سنجش DNK کی؟ رفعت شکر. خیر، شما کیستید؟ من دوستی وی هستم. رفیق نزدیکترینش هستم. نزدیکترین. این غیر امکان است. نتیجه سنجش را فقط به خودش داده میتوانید. تو مرا نمیشناسی. گوش کن. آدمان به دو گروه جدا می شوند. بعضی ها قاعده می گذارند، بعضی ها قاعده را رعایت می کنند. من قاعده نگذاشته خود را هرگز رعایت نمی کنم و هر چیزی که خواهم می گیرم. جناب شما چی گفته ایستادید؟ التماس بسیار زوره نکنید. من از جای کارم میمونم. برای تو از جای کارت موندن مهم یا از حیات موندن؟ رفعت چکر. رفعت چکر. اکنون وای دوستی ما است. ما با وای وقت میدهیم رابط. ما با عیبهای دوستانمون چشم میپوشیم رابط. آیا رفعت راست میگفته باشد؟ ممکن که همه این حادثه ها یک شهر دارند. وای نمیدونم عزیزه جان، فرض میکنم که راست میگوید. نامی وای زن جمیله بود؟ جمیله چرا سنجش گذراندن را قبول کند؟ عیناً همین چیز به رفعت هم دخل دارد. درست. نمیدونم. خیر پگاه میبینیم که راست میگوید، معلوم میشود. لیکن اگر رفعت با من یک خطاگی دیگر کند، وی را ابدی از خود دور میکنم.
نتیجه منفی. لیکن ما آدمان مثبت هستیم. حیات رو از طرف مثبتش نگاه میکنیم. احتمال پدری 0%. بین این رو به من شهر داده میتوانید؟ شخصی که نمونه برای سنجش دینکا گرفتیم، یعنی رفعت چکر پدر کودک نیست. سنجش احتمال خطا برآمدن دارد؟ امکان ندارد. سنجش نتیجه انیق رو میدهد. نباشد وای جمیله گفتنی زن یا ما را فریب کرده است یا عقلش را خورده است. از رفعت بودن کودک را فکر میکند. به این هم من وای را نغز ندیده بودم. تو پروا نکن، یک نقشه عالی جناب دارم. حاضر دوستم، تو این نتیجه رو میگیری و همون خیلی عوض میکنی که رفعت چکر پدری کودک شود. این غیر امکان است. غیر امکانش چیست؟ حاضر من به سرت اگر پرانم احتمال زنده ماندن چقدر است؟ باز غیر امکان میگویی تو؟ عوض کردن کمی وقت میگیرد. باز کمی دیگر انتظار میشویم. بعد وی را به خانهش برده میمونیم، چون که ما دوستانمون را در نیمه را گذاشتنشون رو نغز نمیبینیم که اینن. خوب هستی بختیار. اگر من تو رو باباش نمی آوردم عزیزه رو با آسانی راضی نمی کردی. من الهامم رو از تونه راست از عشقم میگیرم امیر برادر. بختیار پگاه عزیزه انیق میاد همین خیلی؟ میآید اکا. من خواهشی باور کردن را در چشمانش دیدم، لیکن اگر باری دیگر خطا کنم یک عمر دیگر من را نمیبخشد. پگاه عزیزه آمدن نتیجه ها را بیند این مسئله حل می شود. تو هم کمی نفس آزاد گیر، خود را بسیار در اندیشه نگذار. نه اکا، تا عزیزم بر نگردد با من حضور نیست. بیوی این خانه چون عذاب دوزخ است. دلم خون میگیرد اکا میمدو، همه جایم به درد آمده است. تو کمی صبر کن، این کار را حل کنیم من به دردهای تو درمان می شوم. پگاه عزیزه رفعت رو خط میزند، بعد از این من رفعت رو از روی زمین تازه میکنم. رابط چی بگوی؟ بله، دو غلبه یک باره. چه خیلی وقتم خوش شد. شادی بک رو به نزد من بیارید. نفهمیدم اکا. شادی بک رو بیاریم؟ ها، زودتر باشید. میلش اکا، زود میاریم. کی باشد من نشناختم. الو اکا بختیار چیکار شما؟ نه شما کی؟ اکا من صبری، رقم تلفنتون را از شادی بک گرفتم. صبری چی شد؟ اکا کمتر پیش یک ماشین از نزد خانه نوران رو گرفته بود. چه خیلی ماشین؟ وای کیست؟ نمیشناسم، باری اول دیدم، لیکن ریشدار است. در سن و سال نوران بسیار موافق بود. به فکرم دوست داشته‌اش است. خواستم آگاه باشید اکا. مایلش کاری ناز کردی رحمت. به کجا می روی بختیار؟ هیچ گپ نیست. من یک مسئله را حل کرده می آیم. چی مسئله بوده است؟ ما هم بیاییم؟ نه، مسئله شخصی است. این چیکار میکرده باشد؟ نمیدونم، لیکن این رفتنش یکون علامتی خیر ندارد. به سرش باز یکون بلا ناید. اینجا رو من بسیار دوست میدارم، مثل خانه خودم است. به من خوراکایشم بسیار معقول است. نوران، به تو یک چیز رو گفتن میخواهم همه چیز رو از نو آغاز کنیم. جانم، اکنون یگون چیز رو از تو پنهان نمیکنم. در حیاتم دیگر به دروغ‌های خردی سفید حتی جای نیست. اکا،
алло ака ҷон, ту дар куҷо ҳастӣ? дар тарабхонам ака. бо як рафиқам хӯрок мехӯрем. ки буд аст вай рафиқат? омода як шинос шавем? албатта биё ака. бе ин ҳама шуморо шинос кардани будам. нағз суроғаро де биёям. не суроғаро бо телефонам фирист, зуд меоям. майлаш ҳозир мефиристам. як сония. акам омода истодааст. ту ҳам зуд гап задӣ дар куҷо буданамонро. акнун дигар дурӯғ нест. гуфтем куҷонам. барои ту омадани акам ягон мушкилӣ надорад. бе ин ҳам ман медонӣ бисёр мехостам бо хонаводаатон шинос шавам. хонаводаи ту хонаводаи ман аст. раис туро мехоҳад. дар кадом масъала? суҳбат мекунад. саломат бошад раистон. гап зан ки ман имрӯз корум бисёрай. ягон вақти дига ба мебинамшум, майлаш? меравем. шодибек писарам, чӣ ҳол дорӣ? хубӣ? ман хубам холаҷон, шумо чӣ хеле? шукри зиёд, ман ҳам хубам. набираҳоям ширинӣ хостанд. дар ин вақти шаб маро ба мағоза барои ширинӣ фиристоданд. шумо ба куҷо? сафарҳо бахайр. сафаро бахайр. мо ҳамин ҷаем холаҷон, ҳеҷ ҷо ҳамин ҷа суҳбат мекунем. ин ҷавонон ки ҳастанд? ман дар маҳалламон ҳеҷ гоҳ надида будам. ин маймунуро мегин? ин маймуно айҷа неста? ё ҳамхизматҳои мана холаҷон. аз маҳаллаи дигар ба дидани ман омада. хайр, вақти шуморо нагирам. шаби хуш ба шумо. ба бахтиёр саломи маро расон писарам. чихел хӯрок ба ту маъқул шуд? ҳа, бисёр болаззат. ба ман бисёр маъқул шуд. инҷо хӯрокҳояш хеле болаззат аст. кайфияти хӯроки хонагиро дар ин ҷо мебарорам. хеле бомазза. бародари рифоат бо хоҳари ман. ин чӣ шуд? ин номумкин аст. чӣ гап шуд ҷонам? ҳеҷ чиз. як шиносамро дидагӣ бар ин шудам. монанд кардам ба фикрам. ман як дастонамро шӯям, баъд дархост мекунам. майлаш. акаат куҷо шуд? намедонам, камтар баъд меомадагист. ман як дастшӯӣ равам. майлаш ҷонам. ака? хомӯш. ягон чӣ гап назан, суханамро ҳам набур. нуран, ту гавараки чашми ман ҳастӣ. ман намехоҳам ки ту хафа шавӣ. ака чиҳо мегӯӣ? ягон кори бад шуд? бо вай бори дигар вохӯрӣ намекунӣ. лекин ака ҳоло вайро намешиносӣ. мешносам. мешиносӣ? аз куҷо мешиносӣ? мешносам гуфтам. рафиқам мешносад. ака ҷанерро шиносӣ, агар ин хел гап намезанӣ. вай мисли фаришта, бисёр писари хуб аст.
حاضر دستشویی رفت بیاید شناس شوی بسیار نقص میبینی فرشته برین. ها فرشته؟ لیکن قناتهایش رو ندیدیم. از وی باشد دور میشتی. بار دیگر با وی وان نمیخوری. گفتم مرا به دیگر کارها مجبور نکن. این پول را گیر. با یک تاکسی راست به خانه رو. خیز کنی زود باش زود. آکا زودتر گفتم با تو. آکا قلم با جنیر رفتنم رو میگفتم. ایمان همین جنیری پوسیدگیت را با من نگر. حاضر به اینجا میآید و دهانی بینی وی رو میشکنم. میخوای همین را؟ نمیخواهم. نباشد تیزتر رو. مایلا شکر نکن میروم. زود باش کنی. مایلاش زودتر باش. زود باش. روی. نوران در کجاست؟ نوران کی است؟ کمی پیش اینجا نشستگی دختر؟ بله. آکاش آمد و گرفته برد؟ تو در اینجا چیکار داری رفعت؟ پدر از قفای من پویدن رو سر کردی؟ تو کی هستی که تو را پایده کردم؟ من خوراکای اینجا رو دوست بدارم. انا برای همین آمدم. مرا گوش کن. با آن دختر نزدیک نمیشوی. فهمیدی؟ و تو چی دخل دارد؟ آکاش هستی یا پدرش؟ آکاش آکاش حساب میشم. آکاش رفیقی نزدیکی من است. اما نگر با آن دختر دیگر نزدیک شدنت رو نبینم. این با تو آگاهی اول و آخرش است. دیگر آگاه نمیکنم. خبردار باش. چی خیلی یعنی؟ اکای نوران رفیقی رفعت چکر بوده است؟ سلام علیکم. علیکم سلام. خوش آمدی شادی بک. خوش آمدم؟ صغیرات مرا پیش پیستالت میبرن با من خوش آمدم. با زوری سلاح؟ آه. شما با شادی بک سلاح راست کردید؟ بله راست کردن. اکا نمیوایم گفته یک روی کرد. مجبور شدیم. یک جای تو زدم. تو خطاگی رفیقان رو بدیل نگیر. آنها یک جاهلی. خانه تنج بد بوده که حتی پیانی ندارده. اکا پرسیدن عیب نیست. اینجا را چی کار میکنی؟ تو را با اینجا برای یک کاری خورسندیم رو با هم دیدن دعوت کردم. دختری دوست داشتم اکنون از من می شود، چون که بین ما دیگر یگان مانع نموند. چه خیل؟ با این خبر خورسند شدی؟ بسیار خورسند شدم اکا. شادی بک تو از یگان چیز رنجیده ای؟ این نه اکا پرونه که من عروسو می رنجم. نه با من نگاه کن. اکا خودت با من نگاه کن. دیگه جورا نگاه داری؟ جین داری؟ دلی تو از چیزی رنجیدگی برین. چی شد؟ کارها ناز نیست؟ چی امسال مرده کم شد؟ نه اکا شکر زیاد. خیلی مرده دارم. زکس بسیار میمرن ما میگرونیم. نه اگر کارها کم شده باشند گپ زن ما هم یکون علاجش رو یابیم. نه اکا تشویش نکش. ما ایمون مرده برکه افتایم با پگه از کسی دیگه. تو به کجا رفتی بخیار؟ با خواهرم گپ زدم و آمدم. یگان کاری جنجال نیست آخیر؟ هست اکا. دو رفعت با خواهری من یکدیگرشان را دوست می داشتند. لعنتی دوست داشته است. چی؟
این چی خیل می شود؟ از کجا دانم آنها همین خیل شده است؟ تو چه ها میگویی؟ اکا این چی میگوید؟ بختیار تو چه خیل آدمی؟ دیوانه او شاری؟ تو خدا دیوانه. من دیوانگی نکردم، من کاری حق رو کردم. بس کنید. بختیار شخصیتت رو فوش نکردی آخر؟ نه، گفتم که آکاش هستم. وای جنری تکچه را ادبش رو دادم. همه را رسوا کردی. خیلی چیکار میکردم آکا؟ اینجا گپ در سری خواهری من است. نه اکا، همین مسئله کودک رو حل کنیم. من از این کار دست میکشم. داشتگی همان یک جان، جانکنی همان 100 جان. نه من شما رو به نفقه میبرم. پیش از مهلت به نفقه میبرم. شما هم خیلی دوام دادن گیرید. دوام دید. آنا همینش از روی عشق میشود شادی بک جان. اکا بیا در موضوع شخشق نکنیم. با او من ضرر میبینم اخی. در این دنیا از عشق موضوعی مهمتر هست مگر به فکرت؟ اکا هست. مثلا اویله، دوستان، محبت اویله است، محبت نسبت دوستان است، محبت پدر و مادر است، طبیعت هست، برادرها هست، خیش تبار است. تو کمی پیش پدر گفتی؟ اکا نگفتم. نه گفتی پدر گفتی. نه با اون معنی نگفتم. با کدام معنی گفتی؟ تو در کدام معنی ناراحت شده باشی در همون معنی نگفتم. پدر من بی رحمتی بسیار آدمی بد بود. نوشیده مرا به یک حجره قلف میکرده. ساعتهای دراز از آن حجره برآمدنم را اجازت نمیداده. آن وقتا بسیار خرد بودم، تنهای و بیچاره بودم. در آن حجره ساعتهای دراز میماندم. من در آن حجره با رابط شناس گشتم. همین خیلی نه رابط. اکا بخشش زیاد. رابطش کیه؟ شادی بک. وقتی گپ زدنی من سوال پرسیدن دیگران را نقص نمیبینم. ترتیبی گپ زدنی من را ویران نکن. چی رو ویران میکنم؟ اکا بخشش زیاد. حساب کن که هیچ گپ نشده است. خاموش شدم، گپ نمیزنم. بعد از خانه گریختم. در کوچه ها زندگی کردن را سر کردم. اکای ایتکین مرا یافت، با من پدری کرد، از کوچه ها نجات داد. ما به این موضوع چی خیلی اومدیم؟ موضوع عشق رو گپ زده ایستاده بودیم. اکا نه از رفته ایستاده بودی. بیا موضوع عشق شخشق نکنیم. شادی بک، برای ما بر این آدمانی که دیگر کسی ندارن عشق دیگر خیل است. ها اکا راست میگویی. با آدم یگان کس نداشته وای عاشقش یک کس میشود. وقتی گم شدن عشق وای به همه جا بی کسی میشود. و مثل من صغیره بی تقدیر. چه خیلی زیبا سخن میگویی. چه خیلی که میگویند عشق از تنهایی پیدا میشود. عیناً همین خیل. عیناً گفتگیت بر این. عشق از تنهایی پیدا میشود. چه زیبا گفتی. عشق عاجزی ناتوانی از همه بزرگ است. عشق مثال زیبایی عاجزی است. شاعر گفته است در بیابان نینواختم خیرمنی گل در گرفت. این جوانای ما عشق فقط همین اچاق کنیده میدونن. تمام. این همینم عشق آخی. من توف کردم در خیلی عشق برادر. در زمان ما عشق بلوتوز کتی کار میکنه. تو کمتر پیش برای عشق عاجزی هست گفتی؟ ها همین خیلی گفتم. برای تو عشق مگر بیچارگی است؟ بله برای من عشق بیچارگی می باشد. عشق از همه طرفی با قوتی همون است. اکا عشق آزادی ما است برادر. عشق اعلان ظفر در میدان جنگ است.
عشق چون موجهای بحر است. عشق برای من یک چیزی گرانبها است اکا. عشق مظفر است برای من. عشق بهترین چیز است برای من برادرم. شادی بک، تو چه اینقدر آدم دورویه هستی ها؟ کمتر پیش عشق عاجزی است میگفتی، حاضر باشد تماما برعکسش رو میگویی. عشق نه، تو عاجز هستی، تو ترسانچکی بیچاره هستی. من گلوی تو رو میبرم. یگان گپ شده که این رو گرفته تا سحر زنید. به سرش پرانیم؟ نه نپرونیم. نه تا سحر به سرش زده زده در گپش ایستادن را آموزانید. عذر میخوام اکا، بخشش اکا. وقتی به سر زدن در هر ضربه حجیره های سر میمرده است. به سر نزنن میگویم. لیکن شدی بک، به سر نزنیم، بروی نزنیم، شکم، گرده نزنیم. این بچه ها چیکار کنن؟ ما با اینها در مسئله چگونه رفتار کردن دور و دراز گپ زدیم. خیر چیکار کنن دی بچه ها؟ به سر نزنن اکا جان. دیگر در کجای میزنن زدن گیرن سخت نزنن. مایلش، فقط برای همین دفعه شادی بک چه خیل خواهد همان خیل زنید. از کجاش که خواهد از همونجا زنید. فهمیدی نه؟ اکا تشکر زیاد. اکا با فکرم کمتر پیش من تره خفه کردم. لیکن جزا رو حلال کرده. اکا تشکر زیاد. حیوانا ما برای شما گروشه ماخی نخواد آدم همه خیلی سخت بزنن. همه قدر بشکام زدن که حاضر استه من بختیار شکر رو زنگ زنم، ولی بختیار بردوره تلفونی مرا جرستونه میبروره. با تو مشغول شدن نمیتوانم. خانت بسوزه بختیاره. خر باری شتکشم کردن. هرچی زودتر این مسئله رو حل کنیم خوبتر، چون که طاقتی در اینجا ایستادن ندارم. خیر بیا درویم. کمتر پس با من باور کرده خطا بوده ندارم. میفهمی عزیزه؟ میبینیم.
نتیجه ها تیار شد. نتیجه مثبت. مثبت؟ پدر کودک شما هستید آقای رفعت. میشه آماده کرد. خیلی مبارک شد. مبارک شد. آره آماده کردم. زن گرفتی؟ همین قخته ترش کدگی که آدم زن گرفت کمتر میخنده کمتر خرده میکنه. همسایه پرابلم دارم. پرابلم زندگی. این پرابلم را بگو پرابلم همونچاری نداره. خیلی پرابلم ما جدیه. خونه نیست که زن گرفتیم خونه ندارم. این جوره با این جوره اون جوره با این جوره دل ما گرفت کرد. همین پرابلم باشی؟ ساده بدهی خدا. چی باید؟ دامادای بازیره بازی داما فهمیدی؟ چی؟ زنه که گرفتی برای تا تیجنت در اون خونه احساس زینه کمه گرفت. اکا زن نصیحتی کردی. خیلی باشی؟ برادر این خسوری من که تا حاضر در خانه خسر شد.